رفقا سلام، خوش اومدید به جلسه سوم تمرین. امروز قراره که روی ضربه پای آبچاگی کار کنیم. حتما قبل از تمرین کشش بدین و یادتون نره که برای حمایت از تمرینات و ویدیوها چنل رو سابسکرایب کنید. خب اول یه توضیح کلی میدم راجع به آبچاگی. آبچاگی با آبچوب ضربه زده میشه با سینه پا. دقت کنید روی پا اول باید کشیده باشه، بعد انگشتتون رو بدید به سمت بالا، یعنی پاتون نباید اینطوری باشه، مشت پا نباید به سمت بالا باشه. پس روی پات رو بکش، حالا انگشتتو بیار به سمت بالا، انگشت باید به همدیگه چسبیده باشه. اینو دقت کنید، میتونید برای تمرینش چند بار روی پا رو بکشید سفت و چند بار انگشتتون رو بیارید به سمت بالا و تکرار کنید. پای بعدی هم همینطور، روی پا رو بکش، انگشت بالا، چند بار تکرار کن و دقت کن که وقتی که داری انگشت رو به سمت بالا میاری مچ پات نیاد به سمت بالا. این از آبچوب. حالا میریم سراغ جمعش. ما اول باید جمع کنیم پامون رو که زانو میاد به سمت سینه و بعد باز میکنیم، دوباره جمع میکنیم، بیزنیم بیزنیم. جمع اولش خیلی مهمه. چرا؟ چون مثل یوبچاگی دقیقا ارتفاع پاتون مشخص میشه و سرعت پاتون. اگر شما جمعتون پایین باشه آبچاگیتون نمیتونی بالا بزنی، شاید از اینجا جمع کنن یه سریا و ضربهشون رو باز کنن بالا، ولی چجوری میشه؟ ضربه رو باز میکنه بعد میکشه بالا و این ضربه کیپی نمیشه، محکم نمیشه و مثل کشش آبولگی میشه. پس هر چقدر که این زانو بیشتر نزدیک سینه بشه بهتر. حالا برای سرعتش چی؟ هر چقدر شما این پا رو سرعتی تر بیارید بالا، زانو رو سرعتی تر بیارید به سمت سینه، سرعت پرتاب آبچاگیت هم میره بالا. پس جمعش خیلی مهمه. یه نکته دیگه این که وقتی که پا رو از زمین برمیداری، همین که پا رو برداشتی باید پات آبچوب باشه. ببین پای راست منو ببین، پاهم دارم از روی زمین بر میدارم، پاهم آبچوک هستش. جمع، پرتاب، جمع، دوباره زمین. تا آخرین لحظه که من پاهم میخوام بذارم زمین، پاهم باید آبچوک باشه. یه سری چی کار میکنن؟ اینجا که جمع کردن باشه پاشو به این شکله، حالا که میخواد ضربه بزنه میخواد پاشو آبچوکش رو درست کنه، روی پاشو میخواد تازه بکشه، یا یه سری چی کار میکنن؟ آبچوکی رو درست میزنن، آبچوگه پاشون درسته. حالا وقتی که میخوان برگشت رو جمع کنن، روی پاشون میاد به سمت بالا، یعنی مچه پاشون میاد به سمت بالا، اینطوری میشه. این اشتباه. پس دقت کن که وقتی که پارو داری از رو زنگ برمیاری، همون موقع سریع آبچوگه تو بگیر. راجب اون یکی با پای ستون، پای ستون یه مقدار میچرخه، از این زاویه بهتون نشون بدم، یه مقدار میچرخه. بچه 90 درجه نکنید پاتون رو، 90 درجه نچرخونیدش، یه کمی بچرخونید. ببینید یه سری ایرادای دیگه توی آبچاگیه که بعضی از بازیکن‌ها دارن چیه؟ این پارو که میخوام بردارن پاشون رو کج برمیدارن از زمین. یه سری که کلن کج برمیدارن و ضربه میزنن، این اشتباهه. یه سری میان کج برمیدارم و بس صافش میکنم وسط راه، این هم اشتباهه. پس دقت کن از رو زمین که داری پا رو برمیداری زانوت بس صاف باشه، این بس صاف باشه، نباید کج بشه پا، کاملا صاف. خب بریم چند بار جمعش رو هم دیگه تکرار کنیم. پای راست اول، بارو، یک، دو، سه، چهار، پنج. قبل از اینکه پای دوم رو بریم یه نکته دیگه بگم راجع به گاردتون. وقتی که میخواید آبچاگی جمع کنید و ضربه بزنید، این آرنجاتون رو بچسبونید به شکمتون. این حالت باید باشه، نباید دستتون بیاد بالا، نباید دست باز بشه یا یه دستی پایین باز بشه یا از این طرف، اینا همه اشتباهه. پس گاردتو بچسبون به خودت، اینجوری هم نگیرید. یه سری ها دیدن مچ دستشون رو میچسبونن اینجوری به هم گیرن، این کار رو نکن. آرنجاتو بچسبون به بدنت، این میشه
بریم پنج تا. پای دوم تکرار. برو یک دو سه چهار پنج. حالا برای پرتابش، وقتی که جمع کردی خواستی پرتاب کنی، اون لحظه آخر باید عضلات تو، یعنی نقطه آخر آبچاگی، نقطه آخر باید چهار سر تو عضلات پا تو منقبض کنی. برای تمرینش بشینید زمین، تکیگاه آرنج باشه، پای راست تو جمع کن، آبچوب بگیر، آماده آبچاگی میزنیم، جمع کنیم. سعی کن که سرعتی باز کنی و این لحظه آخر حتما عضلات تو منقبض کن، چهار سر پات کیپ بشه و منقبض. برو یک دو سه چهار پنج شش هفت هشت نو ده. بری پای دوم. برو یک دو سه چهار پنج شش هفت هشت نو ده. خب چهار سرتو بکش، کشش بده. فرشل کن. حالا میخواییم 10 تا آبچاگی ضربه بزنیم. پای راست عقب باشه. وقتی که میخوای شروع کنی به خودت یادآوری کن که زانو سرعتی بیاد به سمت سینه، صاف بیاد و آبچوگتو از زمین بگیری. آماده؟ برو یک دو سه چهار پنج شش هفت هشت نو ده. بریم پای دوم. برو یک دو سه چهار پنج شش هفت هشت نو ده. خب خسته نباشید، بگم به بازیکنانی که با این ویدیو تمرین کردن مرسی که همراه من هستید. از خودتون مراقبت کنید، طلایی و قهرمان باشید.